سلام دوستان عزیز، ما و شما عملی های مختلف کار کردیم. در اینجا ما و شما انسرت کردیم، در قسمت ما و شما سلکت کردیم و همچنان دلیت اپدیت. ما میخوایم که در یک پروگرام تمامش اجرا بکنیم. به اینکه یک پروژکت جدید بسازیم، یک کم کد زیادتر نوشته کنیم. ما یک اپلیکیشن میسازیم، مثلا اپلیکیشن 5. آیسته آیسته این پروگرام ها دلچسب شده میره، خوبتر شده میره. شما همراه ما باشین انشالله. اگر تا بالی یادم نگرفتین مشکل نیست، زیاد پرکتیس میکنیم، زیاد از این کد نوشته میکنیم، هیچ مشکل نیست. شما فوکس کنین، توجه بکنین. خب ببینین، ما و شما باز کد نوشته میکنیم. ای که ما و شما بتانیم درایور را لود بکنیم، رجستر بکنیم. من اول درایور لود میکنم بخاطر که هر بار یادم میرم. این اضافه میکنم پیش از پیش. خب اضافه شد. بعد از اون میشه که من اگر این کد ما کپی بکنم، شما کنم مشکل ندارین، تشریح میکنم براتون انشالله که چی شده، چون ما و شما ایره بار بار کار کردیم. ببینین ما و شما کانکشن رو دکلیر کردیم، استیتمنت رو دکلیر کردیم و همچنان لود درایور رو رجستر کردیم و همچنان کانکشن استیتمنت آبجکت ساختیم. خب هدفی است که اگر شما ترای پاس بکنین، این براتون خیلی آسان میشه. شما میتونین از اینجا ترای کچ اضافه بکنین. شما میتونین این دو دانه دو لاین کد دیگر هم از اینجا کات کنین و داخل ترای بلاک اضافه بکنین و بعدا شما به این شکل شما میبینین ما شما درایور رجستر کردیم، کانکشن استابلیش کردیم و همچنان استیتمنت آبجکت ساختیم. حالا ما میخوایم که معمولا ما و شما میخوایم که اگر ما بخوایم از سویچ استفاده کنم سیس و عملی های مختلف اجرا کنم، مثلا من اینجا نوشته میکنم insert I for insert operation خب ما اگر این پرنت نوشته بکنم چون دمی خط بیایم و به همین شکل شما میتونین مثلا ای آیا ما شما تو در قوس نوشته کنین کم مقبول بیایم. مثلا برای انزرت یک کسی آیا امیر کپی میکنم، برای delete، برای select و همچنان میتونین برای update. خب شما میتونین این مثلا من نوشته میکنم insert، بعد از اون delete، بخاطر اینجا نوشته میکنم insert، به جای insert نوشته میکنم delete operation، delete. بخاطر update اینجا نوشته میکنم update و دیگه که select، بخاطر select اس نوشته میکنم اینجا نوشته کنم select. خب ما میخوایم از سویچ استفاده بکنم و اینپوت بگیرم، درست است؟ ما میخوایم از سویچ استفاده کنم و یک اینپوت بگیرم در اینجا. خب بخاطر از اینکه ما و شما اینپوت بگیریم از اسکنر آبجکت استفاده میکنیم. در اینجا برای اسکنر شما آبجکت بسازیم. اسکنر equals to new اسکنر ایمپورتش کنین. بعد از او شما میتونین یک آبجکت اضافه بکنین system.n. خب اسکنر آبجکت ساختیم. بعد از این میخوایم که همین یک کس که انتری میکنه، یک چیز را انتری میکنه، این را ما شما بگیریم. یک کدام حرف را انتری میکنه، این را ما شما باید چی بکنیم؟ بگیریم و به دست بیاریم. ما همراه از این الان اضافه میکنم بخاطر که هر کدامش در لاین جدید بیه، در نیو لاین بیه. از این خاطر ما اگر این نباشه کلشان در یک لاین بیه. خب بعد از اون شما میخوایم که همین کاراکتر را بگیرم. شما میتونین کاراکتر نوشته کنین، از کار استفاده کنین، معمولا از استرینگ ها میتونین استفاده بکنین، مشکل نیست. خب ما و شما آپریشن داریم. آپریشن equals to scanner dot next method یا next line method. next method که است به شما string ریترن میکنه، درست است؟ شما
از این متد استفاده کنیم. بعد از او ما و شما از چی استفاده میکنیم؟ سویچ و ای آپریتر رو برش چی میکنیم؟ پس میکنیم. این آپریتر که پس کردیم حالا ما و شما کیس میسازیم. کیس اول اگر ما و شما آی بوده صحیح یک کس آی انتری کرده باید این کیس رن شد و اینجا برش چی اضافه میکنم؟ بریک. خب به همین شکل خب بیرمه شما دبل کوتیشن بگیرین به خاطر که کمپاتیبلیتی ایشو برای کرکتر بود. خب انتر میکنم به همین شکل. اگر شما کیس دیگه میگیرین ای اگر کس دیگه بوده مثلا دی را انتری کرده بود باید ای کیس رن شد بریک. خب ما کپی پیست میکنم چون شما از تایپ خسته کن تمام نشد و کمی زودتر شد. خب در کیس دیگه شما میتونین در کیس دیگه چی داشته باشین؟ کیس دیگه که از ما و شما برای اپدیت یو برای سلکت هم اس و همچنان باید چی داشته باشیم؟ دیفالت. اگر یکی از این کیس ها هم نبود در اون صورت ما و شما باید چی داشته باشیم؟ دیفالت. شما میخوایم که اینمی کمی ارینج شود خوبتر شما بفهمین که کیس است و این بریک است. میخوایم که دیفالت هم در اینجا جای بجای بکنیم. خب حالا باید برای هر کدام از این عملیه ها نوشته بکنیم. مثلا ما اگر انسرت میکنم، اگر اپدیت میکنم، اگر دیلیت میکنم، اگر سلکت میکنم، اگر دیفالت رن شد. اگر دیفالت رن شد میخوایم که یک مسیج به please enter the correct letter یا مسیج میخوایم که دیسپلی شوم. خب اگر آی بود انسرت درست یک کسی میخواد دیتا انسرت بکنه ما باید اول از او دیتا رو بگیرم. مثلا در اینمی دیتا انسرت میکنه خو یا آیدی انسرت میکنه یکی نیم انسرت میکنه که فون نمبر. ما باید اول سوال بکنم که آیدی رو انتری کنین نیم انتری کنین و همچنان فون نمبر ورسیش رو باید بگیرم. خب ما اول سوال میکنم میگم enter student ID. بعد از او شما میشه که همون آیدی رو بگیرین. چطور میتونین آیدی رو بگیرین؟ آیدی که از تایپش اینتیجر است نوشته میکنین اینتیجر. بعد از او شما میتونین با کمک اسکنر او رو بگیرین. scanner dot next end شما میتونین اینتیجر رو بگیرین. خب بعد از اون ما و شما نیم داریم. برای نیم هم ما و شما یک مسیج اول میتیم که مثلا اون شخص بفهمه که ما باید نیم انتری کنم enter student name. حالا باید ما و شما و نیم به دست بیاریم. پس نوشته میکنم scanner dot next و همچنان برای نمبر تلفن هم ما و شما باید نوشته میکنم enter student phone. بعد از اون string چون فون هم string گرفته بودیم به همین شکل اینجا فون نوشته میکنم scanner dot next. خب از یوزر دیتا گرفتیم. حالا باید ما و شما حالا باید دیتابیس استور کنیم. قبلا درایور لود کردیم کانکشن داریم استیتمنت آبجکت جور کردیم. حالا فقط نیاز است کوری دیزاین بکنیم. چطور کوری دیزاین میکنیم؟ string query equals to چطور نوشته کنیم؟ insert into student values house bus. حالا باید ولیو ها قبلا ما و شما در اینجا تایپ میکردیم خود ما سعد محمد میخوایم که اینی وریبل بیاید. صحیح چیزی که در اینی وریبل است در اینجا بیاید. پس کنکاتینیت کنیم مثلا به این شکل آیدی درست پلاس. خوب گوش بگیرین ما و شما وقتی که کوری میخوایم به این شکل باید کوری دیسپلی شود در دیتابیس فرستاده شود. insert
into student values house باز بعدا باید آیدی بیایم مثلا 100 بعدا نام بیایم مثلا علی. ببینید اینی کاما اینی سینگل کوتیشن اینا کلش باید امرش بوده باشه. بعد از او کاما بعد سینگل کوتیشن بعد از او باید نمبر تلفن اینا کلش باید بوده باشه. به این شکل یک کوری رو ما بفرستیم به دیتابیس. اما در اینجا باید ما و شما از کنکاتینیشن استفاده کنیم. خب ببینین آیدی آمده اینا 100 بعد از 100 چی است؟ کاما و سینگل کوتیشن. اینجا نوشته میکنم کاما و سینگل کوتیشن. بعد از کاما و سینگل کوتیشن باید نیم بیاید. اینا نیم صحیح است. اینجا نیم کنکاتینیت میکنم پلاس نیم. درست؟ نیم آمد. بعد از نیم باید چی بیاید؟ بعد از نیم اگر شما ببینید سینگل کوتیشن است باز کاما است. باز در اینجا باید سینگل کوتیشن کاما بیاید. درست؟ بعد از او این طرف کاما اگر ببینید باز سینگل کوتیشن است. درست است؟ باز این طرف کاما باز یک سینگل کوتیشن میتیم. باز نوشته کنین پلاس. این دفعه حالا باید نمبر تلفن بیاید. نمبر تلفن پر جای نمبر تلفن ما شما فون نوشته میکنیم چون در این وریبل است پلاس. بعد از نمبر تلفن چی است؟ سینگل کوتیشن و قوس کوچک است. این قوس کوچک پرانتز باید ببندیم. خب بسته کردیم. میخوایم که میکوری هم روی اسکرین یک دفعه دیسپلی شود. ما ببینیم میکوری کدام مشکل خود کوری نیست. دیسپلی کردم. بعدا اکزیکیوت میکنم. صحیح است؟ نوشته اکزیکیوت میکنم استیتمنت دات ای کوری انسرت کوری است. از کدام متد باید استفاده بکنیم؟ اکزیکیوت اپدیت. این اکزیکیوت اپدیت. اکزیکیوت اپدیت چی رو برش پاس میکنین؟ کوری وریبل دیسپلی میکنین. خب اکزیکیوت اپدیت با ما شما چی رو ریترن میکنه؟ تعداد روهایی که انسرت شده. انسرتد روز. خب ما میخوایم بفهم چند رو انسرت شده. اینجا نوشته میکنم که ساوت. در اینجا نوشته میکنم انسرتد روز. انسرتد روز پلاس مثلا 2 رو inserted میخوایم یکم فاصله باشه. inserted successfully. خب این مسیج میخوایم به سیو میکنم برای امی ویدیو. اما کافی است. انشالله در ویدیو دیگه باقی مانده شکار میکنم.